با نام یاد خدا سجاد قاسمی هستم با یک طرف دیگر. در این ویدیو براتون یاد میتونم چه قسمی صفحات خالی که در بین صفحات ما ایجاد میشه یا بعضی اوقات بعضی محتویات اینا رو ما پاک میکنیم و بعض صفحات خالی به این شکل ایجاد میشه. چه قسم بتونیم این صفحه رو پاک کنیم؟ بعضی اوقات با بک اسپیس فشار دادن که بعضیا ریکامند میکنه نمیشه پاک. ما براتون این طرف یاد میتونم با دو کلیک بتونین این صفحات خالی را از هر جای باشه حذف کنین. فقط دو کلیک کنترل پلاس بک اسپیس، کنترل فشار میتین و بک اسپیس میزنین و این صفحات در هر جای وجود داشته باشه به صورت اتومات پاک میشه. ببینین در این قسمت این صفحه در اینجا برای ما ایجاد شده. اگر ما این بک اسپیس مستقیم بزنم، اگر ببینین صدایش ببینین کار نمیکنه، یعنی پاک نمیتونه ایره. ولی اگر ما کنترل پلاس بک اسپیس بزنم این صفحه رو برای ما پاک میکنه. خب دوستا، اگر همچین ویدیویی دوست دارین حتما با لایک و کامنت از ما حمایت کنین. اگر جدید به کانال ما آمدین حتما کانال را سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای بعدی از سرفنهای بعدی جا نمونین. تا ویدیوی بعدی، بدرود.